جواب یا گفتیم پاسخ ما به خواهرانی است که میگن با این گونه شوهر چیکار کنم با شوهری که بجز حقارت از زبان او هیچ چیز شنیده نمی شود، یا اینکه 90% صحبت او فقط حقارت است، اون هم دشنامی که پدر و مادر است، خواهر و برادر است. و چیکار کنم با این عزیزان؟ اولا متاسفانه و صد افسوس که اکثریت مردها همین اخلاق رو دارن. یعنی نمیدونم در آسیای میانه گویم یا در کل دنیا گویم، حقارت کردن به بعضی ها یک چیز معمولی عادی هست. گویا که حقارت نکنن دیگر آنها مرد نباشن، یا گفتیم مردی خود رو، عزت خود رو، شرف خود رو، کلانگری خود را در حقارت میبینند. چیکار کنیم که این صفت رذیل و پستی، و حتی پیامبر لعنت کردن اونی که با پدر و مادر کسی رو دشنام میکند، این گونه صفت را بعضیا برای خود صفت مردانگی میدونند. یعنی دیگر این مسئله چی گویم، یک فرهنگی از حد رذیل و پستی داره. دوم خواهران عزیز، با شوهر حقارتگو اگر حقارتگو شده دیگر خانه شما به حیوان خانه تبدیل می شود. یعنی از شما یگان کودکای درست بزرگ نمی شوند. برای همین وقتی که شوهر نمازخوان است، یا گفتیم تا حد حلال خور است و کمبودی او فقط در زبانش هست، یعنی در بقیه امور درست است. بعضیا میگن زینوگر است، عرقخور است، در این باره صحبت داشتیم. نه، انسان خوب است اما فقط زبانش رو کنترل کرده نمیتواند. پس اینجا نصیحت این است، یا گفتیم پاسخ این است که شما زبانی خود رو کنترل کنید، به بد زبانی او بد زبان نباشید. بگذار هر چی میگوید بگوید، اما شما یقین کنید که این گونه اخلاق دارد و من نباید مثل او بد اخلاق شوم. اگر گفتیم او گفت من هم میگویم، پدرم رو گفت پدرش رو میگویم، مادرم رو گفت مادرش رو میگویم، بعد از 10 سال میبینید که از شما از این هم بدتر یک زنی بد زبان به میان می آید. برای همین این است که جوابش یکمن زنهایی که همین گونه شوهر دارند به شوهر عذر دهند که این مرد همین گونه تربیت یافته است، یعنی این رو این گونه تربیت کردن و گویا که دیگر برای این اگر 20 سال همین گونه تربیت یافته باشد، 20 سال دیگر وقت لازم که این اخلاق بدش را ترک کند. دویم باید با بدزبان هرگز بدزبانی نکنه. در ما حدیث پیامبر است ما کان رفق فی شیء الا زانه، مهربانی، محبت، خوش زبانی در هر جای باشد در آنجا عموما زیب و زینت آن اخلاق آن انسان می شود. یعنی در کجایی که شما مهربانی کردید بدانید که در همانجا قدر شما بالا می شود. یعنی با بد زبان هرگز بد زبانی نکنید، هرگز بد زبانی نکنید. این قاعده یکم است. و دویمش این است که خواهیم نخواهیم علل خصوص بین زن و شوهر حالت های می شود که آرامش است، یا گفتیم در خوی و فعل خودش هست. در اینجا همراهش جدی، بدون عصبانیت، بدون گریه و بیچارگی، بدون زاری، جدی همراهش صحبت کنید که بد زبانی تو اولا خودت رو هلاک میکند، دوم به فرزندها خیلی خیلی ضرر میرساند، سیوم مرا نسبت تو خیلی انسان میسازد که تو رو در نزد من یک انسان بیقدر و بی‌همت و بدزبان میسازد. یعنی برای اون که صاحب احترام در نزد خانواده باشی، در نزد الله باشی، لطفا زبانت رو کنترل کن. و یقین دانید شوهری که بدزبان است اگر با یک زنی با آداب 2-3 سال زندگی کرد، خواه و نخواه از او تاثیر میگیرد، خواه و نخواه مقدار از بدزبانی خود را ترک میکند. هرگز یعنی با بدزبانی میکنم گویان نمیتوانیم ما پیش رویم.